سلام خوشگلای من، تا حالا شده حین خیاطی متوجه بشید دور یقتون از خود یقتون اضافه داره؟ همینطور که میبینید 4 سانت از رو و از 4 سانت از زیر تقریبا 8 سانت اضافه داره. بهتون یاد میدم که یه ترفند ساده و کاربردی اضافه دور یقه رو به خورد یقه بدیم. دوستان گلم منو سابسکرایب کنید و لایک کنید. یادتون نره براتون آموزش های کاربردی و آسون بهتون یاد میدم. خب دوستان، مطابق تصویر لباسمون و یقمون رو تا میکنیم و وسط یقه رو پیدا میکنیم و علامت میزنیم. یه چرت کوچولو یا یه علامت با خودکار یا سوزن تهگر، هر کدوم که راحتید. و من که چرت زدم، یقمون رو روی هم، وسط لباس و یقمون رو روی هم میذاریم و با سوزن تهگرد فیکس میکنیم. بعدش با یه سوزن تهگرد دیگه ابتدای کارمون هم با سوزن تهگرد دقیق فیکس بکنیم و انتهاشو هم همینطور. نباید تکون بخوره چون ممکنه اضافه بیاد. حالا وسط این لختگی ها رو پیدا میکنیم، بعد وسط دور یقه باش فیکس میکنیم. اینم از هر طرف 1-2 سانت هم اضافه بیاد مشکلی نیست. در حین کار باید بکشیم. این سمت هم دقیقا مثل اون برش باید سوزن تهگرد بزنیم. اگه کار شما سخت تره سوزن تهگرد های بیشتری بزنید که موقع دوخت براتون راحت بشه. خب همینطور که میبینید این لختگی ها داره یه جورایی جمع میشه. پارچه من پارچه دیپلمات نحیه، بعد سرش رو دقیقا همینطور که مطابق تصویر میذاریم، بعد از اونجا شروع به دوختن میکنیم. نکته کار همینجاست. لختگی ها رو آروم میذاریم، بعد روی کار رو میکشیم و زیر کار رو به عقب میرونیم. نکته کار همینجاست. ببین اونو شل میذارم ولی روی کار رو سفت میکشم و همینطور که دارید میبینید دارم دوخت میزنم بدون هیچ مشکلی. باید دائم زیر کار رو بکشید و اینطوری باید دوخت بزنید. اگه براتون سختی میتونید با دوخت درشت یکم چین بدید، بعد دوخت بزنید. بعد اینکه کارتون تموم شد دوخت رو بشکافید، بعد دوخت اصلی رو بذارید دیگه. باید کارمون رو آروم آروم دوخت بزنیم، بعد روی کار رو بکشیم و زیر کار رو به عقب هل بدیم به این شکلی که میبینید. این ترفند رو مامانم یادم داده بود. مامانم خیاط این ترفند رو طی سالها خیاطی یاد گرفته. حالا همینطور که میبینید من دارم آروم آروم این دوخت رو میزنم. همینطور که مشاهده میکنید مواظب باشید زیر کارتون چین نیفته و حتی روی کارتون بکشید. معمولا دور یقه اغلب پارچه ها حالت کشسانی داره و این ترفند خیلی کاربردیه اون موقع. بعد میتونید به راحتی اینطوری دوخت بزنید. اگه براتون سخته میتونید اولی با دوخت درشت یه بار برید، بعد اینکه مطمئن شدید تمیز دوختید با دوخت ریز کار تموم کنید.
به انتهای کارم رسیدم. آروم آروم دارم کار رو جمع میکنم. حتما دقت داشته باشید لبه های دور یقه و یقه یکسان باشه. توی تمیزی کارتون تاثیر خیلی زیادی داره. همینطور که میبینید 8 سانت اضافه پارچه اضافه دور یقه جمع شده و به خورده یقه رفته. اینو اتو میزنیم. بعد اینکه اتو زدیم دوخت اصلی رو هم میزنیم. بعد تمام. من دوخت رو زدم. بعد که مشاهده میکنید که بسیار تمیز و مرتب شده. بعد هیچ لختگی و اضافه پارچه‌ای مشاهده نمیشه. با این طرف میتونید کلی دو وقتتون صرفه جویی کنید. ممنونم که همراهی کردید. برای آموزش های بیشتر منو سابسکرایب کنید.